فرمانروایی از دل سیستان، عیاری که از شرق کشور سیستان تا خوزستان با عربها جنگید و در آخر بزرگترین کسی که در زنده ماندن زبان فارسی جون خودشو از دست داد. امروز رو همراه من باشید تا بپردازیم به یکی از سرداران بزرگ ایرانی، یعقوب لیث صفاری، کسی که عربها رو از سیستان تا دسفول عقب زد. ممنونم که شنونده پادکست یعقوب لیث صفاری از کانال علیرضا پادکست هستید. اگر دوست دارید عضو خانواده ما باشید، کانال منو سابسکرایب کنید و همراه ما باشید و به دیگر آرشیو من سر بزنید. یعقوب لیث صفاری، آهنگر و بنیانگذار دودمان صفاریان در سیستان. اما اگر بخوایم به جغرافیای تاریخی سیستان در ابتدا بپردازیم، باید بگیم که به لحاظ جغرافیایی سیستان ولایتی حاصلخیز و پر از نعمت به شمار می‌رفت و در قرن 3 هجری از دوره فتوح اسلامی تا اوایل خلافت عباسی همواره به لحاظ سیاسی تابع عراق. بعد از تشکیل حکومت طاهریان در خراسان، حاکم سیستان از سوی فرمانده‌های خراسان تعیین می‌شد و این شیوه تا به قدرت رسیدن خانواده صفاری در این ناحیه ادامه داشت، به طوری که سیستان از این جهت شهرت پیدا کرده بود که امیران صفاری از اونجا برخاستند و در قسمت عمده جنوب و خاور ایران استقرار پیدا کردند. از شمال به هند، از جنوب به بیابانی که میان سیستان، فارس و کرمان بود محدود میشد. وضعیت اجتماعی و سیاسی سیستان در اون دوره این شکلی بود که فتح ایران به دست مسلمانان عرب باعث شده بود که دگرگونی وضعیت زیادی در این منطقه به صورت سیاسی و اجتماعی اتفاق می‌افتاد. هنوز دوران خلفای راشدین به پایان نرسیده بود که سیستان فتح و حکومت اون تابع دستگاه خلافت اسلامی شد. در طول 200 سال بعد سیستان همواره یکی از ولایات مستعد شورش و محل تجمع خلافت‌های اموی و عباسی بود. سیستان که سرزمین پر آب و آبادی بود، از همون ابتدا در معرض حمله اعراب و مخالفین حکومت‌های دمشق و بغداد. قرار گرفتن سیستان در مرز ایران و شبه قاره هند و دوری از مرکز خلافت موقعیت ویژه‌ای به این سرزمین بخشیده بود. جمعیت سیستان طی 200 سال بعد از ظهور اسلام علاوه بر بومیان شامل گروه‌هایی از اعراب میشد که از خراسان تا سیستان پراکنده بودند. اما یعقوب لیث صفاری، آهنگر و بنیانگذار دودمان صفاریان در سیستان به مرکزیت زرنج، در طول حیات سیاسی و همچنین به قدرت رسیدنش در سیستان موفق به شکست خوارج، علویان، طاهریان و فتح مناطقی همچون کرمان و فارس بود. تصور کنید سرداری از دل سیستان بلند میشه، به خاطری که تو کتش نمیرفته که اگر قرار فرزند من یا فرزندان من قرار باشه عربی حرف بزنن، این درستش نیست. ما ایرانی هستیم و باید فارسی حرف بزنیم. توجه یعقوب لیث بعد از تصرف فارس، خوزستان و سرکوب محمد ابن واصل به بغداد، مرکز خلافت عباسی معطوف شد. بعد از کنار گذاشتن دولت طاهریان که خلافت حامی اونها هم بودن، حمایت از مخالفان خلیفه معتمد و نگرش‌های ضد عربی یعقوب خلیفه رو واداشت که با نامه یعقوب رو لعن کنه و آماده نبرد باهاش بشه. اما اگر در مورد تبار یعقوب لیث صفاری بخوایم حرف بزنیم، پدر یعقوب لیث رویگری ساده بوده و 4 تا پسر داشته: یعقوب، عمر، علی و طاهر، که نسبت خودشون رو ابتدا به خسرو انوشیروان ساسانی و از انوشیروان به طهمورث میرسوندن. علاوه بر صفاریان، خاندان‌های دیگری مثل سامانیان و آل بویه هم نسبت خودشون رو با شاهان قدیمی ایران به هر شکلی وصل می‌کردن. به اعتقادی بوده که به هر حال چون تاریخ سیستان تاریخ غنی بوده و افتخاری هم بوده که صفاریان از این منطقه‌اند، این وصل کردن‌ها در اون موقع انگار خیلی باب بوده. سالهای ابتدایی یعقوب به این شکل بوده که در قریه قرنین یا کارنین در حاشیه کویر در شمال شرقی خاشرود در روستای نیشت در سیستان، در یک منزلی بر سر راه رود فرح در شهرکی که نهری هم از کنارش میگذشته و در خانواده رویگر زاده میشه. تاریخ تولد یعقوب مشخص نیست، اما به گفته برخی از محققان با توجه به تاریخ وفات اون که در شوال 265 بوده و لشکرکشی که اون به
بغداد کرده و در پی ارسال پیام تهدیدآمیزش به خلیفه 3 سال بعد از این تاریخ به نظر نمیاد که این آدم فرتوت و سالخورده باشه. اگر اون رو موقع مرگ حداقل 65 سال به حساب بیاریم، باید در سال 200 هجری قمری متولد شده باشه. هر کدوم از پسران لیث حرفه‌ای رو پیش روی خودشون گرفتن. یعقوب شاگرد اول رویگری شده بود. بعد از رویگری به عیاری، دزدی، راهزنی روی آورده بود و با داشتن شخصیت رهبری از بقیه همدوریاش و برادراش جلوتر بود. مردم خیلی این شخصیت رو دوست داشتن، چون تقریبا تو این فرمت بود که از پولدارا میزد و به فقیرا میداد. اینجوری شده بود که رئیس عیاران شهر زرنج نام گرفته بود. بعد از عیاری، سربازی و سرداری جنگ سراسر سیستان رو تصرف کرد و از اونجا بود که تاریخ رسمی آغاز امارت اون، یعنی سال 251 قمری، تشکیل سلسله صفاریان رو در بر داشت. زمانی که یعقوب در اوج پیشروی بود، به جنگ عمار در نیشک از شهرهای سیستان رفت و سپاه خودش رو به ناحیه بطور رسوند. سپاهیان عمار که آمادگی نبرد نداشتن، روی خودشون از دست داده بودن و از معرکه دور مونده بودن، اما گروهی از جمله عمار در نبرد با سپاه یعقوب کشته شد. با کشته شدن عمار، خوارج که مایوس و سرخورده شده بودند به کوههای اطراف سیستان و سرزمین هندیجان فرار کردند. یعقوب که در جنگ با خوارج پیروز شده بود، با شورشی در نواحی فرح و جوین روبرو شد، اما فرد شورشی رو دستگیر کرد و به قتل رسوند. بعد از این یعقوب مدتی در سیستان موند، اما صالح ابن حجر شورش کرد. یعقوب عزیز ابن عبدالله رو به جای خودش در حکومت سیستان گذاشت و به جنگ با صالح ابن حجر رفت. شخصیت قوی بوده، شخصیتی بوده که ایرانی بودن خودش رو دوست داشته، مردم خودش رو دوست داشته. یعقوب اما بعد از خوابوندن این شورش ها، کرمان و فارس رو تماما تحت سلطه خودش قرار میده. بعد از اینکه مردم خیلی این شخصیت رو دوست داشتن، مهمترین بخش زندگی یعقوب، یعنی فتح خراسان، در ذهن این آدم و سقوط طاهریان بزرگ و بزرگتر می شده. طاهریان امیران زیردست خودشون رو به همراه سپاه برای حکومت سیستان میفرستادن، اما اونا نفوذ چندانی در بیرون شهرها، مخصوصا زرنج که پایتختشون بود، نداشتن و فقط می اومدن که سیستان رو ناامن کنن. زمانی که یعقوب برای جنگ رفته بود، در اطراف شهر به همراه یکی از دبیران خودش وارد ویران منزلی که صالح ابن نصر زندگی میکرده میشه. دیوار نوشته عربی روی دیوار رو میبینه و اون رو ترجمه میکنه. توی اون ترجمه تقریبا میشه گفت چیزهایی که الان در کتاب عیاران سیستان نوشته شده. توی ترجمه گفته میشه که چون ندای شوم سرنگونی برا مکه بلند شد، آنها به ذلت و خواری افتادند. خاندان طاهر هم صدای شوم نابودیشان را بر آنها خواهد سرود و از خدا برای آنها بدبختی خواهد خواست. یعقوب این نوشته رو معجزه سرنگونی خاندان طاهریان میدونست و به دبیر یا مشاور خودش گفت که این نوشته رو کنار خودش نگه داره. روزی که محمد ابن طاهر اسیر شد، یعقوب اون نوشته رو برای طاهر خوند. محمد ابن طاهر به زندانی در سیستان فرستاده شد و بعد از گذشت چند سال در همونجا مرد و به امر یعقوب در حجره‌ای که فوت کرد همونجا به خاک سپرده شد. از اون به بعد یعقوب دستور داد همه افراد خاندان طاهری دستگیر و به کوهی در طبرستان فرستاده بشن. اما یعقوب بعد از شکست در دیرالآغول در راه بازگشت به برادر خودش عمر نامه‌ای می‌نویسه که خودش رو به یعقوب برسونه. اما زمانی که یعقوب به جندی شاپور میرسه، سخت بیمار میشه. عمر با بیمار شدن یعقوب خودش رو به اون میرسونه تا ازش پرستاری کنه. یعقوب 10 روز مونده از شوال 265 بر اثر قولنج در جندی شاپور خوزستان از دنیا میره. اون 17 سال و 9 ماه بر خراسان، کابل، هند، سیستان، فارس و کرمان حکومت کرد و 7 سال در حرمین به اسم اون خطبه خوندن. درباره روزمرگ یعقوب بین تاریخ نگارا اختلاف نظری وجود داره، به طوری که جغرافیدان و تاریخدان بزرگ فارسی گردیزی درباره اواخر زندگی اون مینویسه:
یعقوب به فارس رفت و فارس و اهواز را گرفت و قصد رفتن به بغداد را داشت که معتمد را از خلافت برکنار کند. یعقوب به دیر آغول در که نزدیکی بغداد رسید، اما معتمد دستور داد آب دجله را به روی او ببندند و لشکر یعقوب هلاک شدند و اون شکست خورد و بازگشت. هنگامی که به جندی شاپور رسید درگذشت و روز مرگش چهارشنبه 14 شوال 265 هجری قمری بود. مؤلف تاریخ سیستان روز مرگش رو شنبه میدونه. مسعودی در مروج الذهب تاریخ مرگ اون رو دوشنبه 23 شوال میدونه. بزرگترین میراثی که از یعقوب میمونه احیای زبان فارسی بود. یعقوب لیث رو نخستین شهریار ایرانی احیاگر زبان پارسی میدونن که بعد از فروپاشی شاهنشاهی ساسانیان وقتی شاعری بنا به رسم زمانه قصیده‌ای به عربی در مدح اون میخونه، اون رو به شدت عصبانی میکنه و تعجب میکنه چرا من باید در سرزمین خودم برای من شعری بخونن به زبانی بیگانه. و این جمله رو میگه: چیزی که من اندر نیابم چرا باید گفت. با شنیدن این سخن محمد ابن وصیف که اداره امور دیوان یعقوب رو بر عهده داشت قصیده‌ای به فارسی در مدحش میخونه و این قصیده بر اساس روایت مؤلف ناشناس تاریخ سیستان که قصیده رو نقل کرده آغاز سرودن شعر درباره این زبان یعنی زبان پارسی میشه. ممنونم که امروز رو همراه من بودین. خوشحالم که شنونده های درجه یکی مثل شما عزیزان دارم. بدرود، خدا نگهدار.